هموطنان و یاران شورشگر، نمایندگان محترم، به یکایک شما یاران پایدار و مصمم مقاومت ایران درود که پرچم دادخواهی برافراشته اید. دادخواهی خونهای به ناحق ریخته قهرمانان شورشگری مثل نوید افکاری و مصطفی صالحی. دادخواهی بیش از 1500 قیام آفرین به خون نشسته و دادخواهی 30,000 سربدار فراموشی ناپذیر. در آستانه روز جهانی علیه اعدام، فریاد شما که میگویید نه به اعدام رسواگر استبداد دینی حاکم بر ایران است. رژیمی که تاریخچه‌اش از اول تا امروز تاریخچه تیرباران و حلق‌آویز و خونریزی است. از کشتار جمعی جوانان کرد در نقده و پاو سنندج در نخستین سال حاکمیت خمینی گرفته تا اعدام‌های روزانه 100، 200، 300 و حتی 400 مجاهد در اوین در سال 60 و قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در سال 67. از اون به بعد هم خامنه‌ای در دوران 31 سال حکومت شومش هزاران نفر رو به خاطر مخالفت سیاسی و اعتراضهای خیابونی اعدام کرده یا به قتل رسونده. در این جنایت‌ها باندهای درونی رژیم، چه اصلاح طلبان قلابی و چه وحوش موسوم به اصولگرا، همگی شریک و همدستند. از سال شورای دولت آخوند روحانی تا امروز حدود 4300 نفر اعدام شدند. آخوندها در کینه‌کشی از هموطنان عرب و کرد و بلوچ هم افسار گسیختند. عفو بین الملل میگوید در عمل از مدتها قبل به خصوص در مورد اقلیت‌های قومی و مذهبی این روالی معمول شده که مأموران محکومان به اعدام را به مکانهای نامعلوم منتقل می‌کنند و خبر اعدام آنها را ماه‌ها و در مواردی سالها پنهان نگه می‌دارند. بله، هیچ شاخص یا نشانه‌ای گویاتر از اعدام 120,000 تن از فرزندان مردم ایران نمی‌تواند رژیم ولایت فقیه را معرفی کند. مقاومت و قیام مردم ایران از دل همین شهادت‌ها و فداکاری‌ها سربلند کرده و به سوی سرنگونی رژیم در حرکت است. از این نظر فریاد نه به اعدام پژواکش در گوش آخوندها سرنگونی این رژیم است. فریاد نه به اعدام پژواک قیام علیه هر ستم و استبدادی است که بر شکنجه و اعدام تکیه داشته و دارد و همان است که در قیام دی 98 هموطنان ما فریاد می‌زدند مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر. روز جهانی علیه اعدام باز هم جامعه جهانی را بر سر سیاستش در قبال جلادان حاکم بر ایران به چالش می‌کشد و باز هم این پرسش شرمسار کننده را در برابر دولت‌ها و قدرت‌های مختلف قرار می‌دهد که چرا نسبت به دریای خونی که در ایران جاری است بی‌عملی پیشه کرده اید؟ مگر کشتن بیرحمانه بیش از 1500 نفر توسط خامنه‌ای در قیام آبان جنایت علیه بشریت نیست؟ مگر کشتن ده‌ها کودک و نوجوان نقض وحشتناک حق حیات مردم ایران نیست؟ پس چرا دست روی دست گذاشته اید؟ خواست مردم ایران این است یک هیئت تحقیق بین المللی تشکیل دهید. اسناد و فیلم ها و شواهد انبوه این جنایت ها به خصوص قتل عام 67 و کشتار آبان 98 را بررسی کنید و پرونده این جنایت بزرگ را به شورای امنیت بفرستید. همه چیز برای به محاکمه کشیدن آخوند خون‌آشامی که در رأس این رژیم قرار دارد و سرکردگان رژیمش فراهم است. بفرمایید این لیست و مشخصات 5000 تن از مجاهدان قتل عام شده در سال 67.
و این اسامی 811 نفر از شهیدان قیام آبان که تا امروز مقاومت ایران منتشر کرده است. اسامی بخشی از نوجوانان و کودکانی که خامنه‌ای در قیام آبان به قتل رساند و اسناد تکان دهنده انتقال مجروحان از بیمارستان‌ها به زندان‌ها و شکنجهگاه‌ها را ببینید. بیایید بررسی کنید که در ماهشهر یا شیراز یا شهرهای جنوب و غرب تهران یا حومه‌های ستمزده کرمانشاه بر مردم ما چه گذشت. بررسی کنید که چطور آخوندها نیزارهای ماهشهر را به گودالهای خون تبدیل کردند. نگاه کنید، یکی از هولناکترین جنایت‌های قرن 21 در برابر دیدگان شماست. ببینید که رژیم آخوندها حتی از کشتار کودکان و نوجوانان 13-14 ساله حتی ابا نکردند. اینها عکس‌های تعدادی از اونهاست. نیکتا اسفندانی 14 ساله در خیابان ستارخانه تهران، آرمین قادری 15 ساله در محله دولت‌آباد کرمانشاه، محمد داستانخواه 15 ساله در شهرک صدرای شیراز، خالد غزلاوی 16 ساله در خرمشهر و رضا نیسی 16 ساله در منطقه پاستوریزه اهواز. راستی محمد و نیکتا و آرمین به چه گناهی کشته شدند؟ خالد و رضا چرا خونشان بر زمین ریخت؟ فریاد به آسمان رفته خون آنها این است که به ای ذنب قتلت، به کدامین گناه کشته شدند؟ هموطنان عزیز، نباید گذاشت آنچنان که آخوندها می‌خواهند بی تفاوتی نسبت به این جنایت‌ها حاکم شود. نباید گذاشت اعدام جوانان شورشگر یک واقعی عادی و معمولی شود. باید به خاطر هر اعدام دنیایی را بر سر این رژیم آوار کرد و نباید گذاشت زندانیان سیاسی و به خصوص ده‌ها جوان مجاهد و مبارزی که در همین لحظه زیر حکم اعدامند احساس کنند که پشتوانه‌ای ندارند. پشتوانه آنها مردم ایران، قیام کنندگان و کانونهای شورشی و مجاهدان آزادی اند. پشتوانه آنها هر ایرانی مشتاق آزادی است که می‌خواهد بساط حلق‌آویز و شکنجه و اختناق در ایران برچیده شود. آری، پشتوانه آنها همین مقاومت است که برای یک ایران آری از استبداد و آری از بردگی دینی و بردگی جنسی مبارزه می کند. ایرانی که در آن حکم اعدام لغو شده باشد و آزادی و دموکراسی و برابری و عدالت حاکم باشد. خواست مردم ما از جامعه بین‌المللی با داشتن این رژیم به آزادی دستگیر شدگان قیام و همه زندانیان سیاسی است. حرف مردم ما با خامنه‌ای این است: ای که می چکد ز پنجه تو خون، تخت تو نگون، شیوه تو قتل عام خلق، دژخیم خلق، جلاد قرن، بگیر ببند بکش، گور خود کنی به دست خود. و چنان که مسعود گفته است، مسئله این است: ارتش گرسنگان آماده انفجار و شورش و قیام است و انحلال سپاه پاسداران با آتش دلیران است. یعنی با همه این اعدام‌ها، با همه این قساوت‌ها، نسلی که از قیام دی 96 تا امروز در حال شورش و قیام و اعتراض است، رژیم ولایت فقیه را سرنگون می‌کند. این بغض فروخورده و این خشم و عصیان متراکم در جامعه ایران در هیئت ارتش بزرگ آزادی رژیم آخوندها را از صفحه روزگار محو خواهد کرد. سلام بر شهیدان، سلام بر آزادی، درود بر همه شما.